سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. تو این آموزش میخوام بهت بگم که چطور میتونی برچسب یوتیوب رو به صورت آب خوردن برای خودت درست بکنی. یه سایتی هستش که شما فقط تو اون حوزه کاری که میخوای ویدیو درست کنی، مثلا فالوور رایگان یا طراحی سایت با المنتور یا هر چیزی که هستش، خب کلمش اینجا بذارید. مثلا من میذارم طراحی سایت، خب بعد بهش اوکی میدم، اینتر میزنم و اینجا خودش یه تعداد برچسب برای من میسازه برای یوتیوبم و به راحتی آب خوردم میتونم استفادهش بکنم. گفتم این سایت هم معرفی بکنم، حیفه که استفاده نکنید. حالا دوستانی که یوتیوب دارن از این سایت استفاده بکنن.